رادیما؟ ایشانی؟ ایشانی یادت میاد؟ وقتی بچه بودیم با هم میرفتیم کلاس؟ از اون کلاس ها چیزی یادت مونده؟ میدونم خیلی نگرانی، ولی لطفاً لطفاً به هم اعتماد کن، به برادرت اعتماد کن. ریدیما این لباس وانشو من براش کادو گرفتم، قشنگه نه؟ وانش ازدواج کرده و تو دیگه اولویت اولش نیستی. خودت فکر کن چجوری رسمی که مدت ها بین خواهر و برادر وجود داشته امروز شکسته شد. مادر جون الان برمیگردم. واش کجا رفت؟ امروز روز گل رز ردیما، مطمئن باش هر جوری که شده یه گل رز بین موهات میذارم. باش کجا رفته بودی؟ داشتم دنبالت میگشتم. بیا کنارم باش. چرا ردیما مثل همیشه حرکت آخر را انجام نداد؟
نمیتونم این کار انجام بدم. برای چی ردیما؟ حالت خوبه؟ آره، ولی نمیتونم این کار انجام بدم تا از یه نفر خاص محافظت کنم. اون یه نفر خاص کیه ها؟ میدونی چه حسی دارم؟ اینکه تو بهترین بابای دنیا میشی. فقط برو دعا کن که هیچ وقت پدر نشی، وگرنه بچت باید تقاص تمام بلاهایی که سر ما آوردی و کاری بدی که کردی و به جای خودت پس بده. اینو هیچ وقت یادت نره. چی شده؟ وانش؟ از خوشحالی نمیتونی حرف بزنی؟ منم همین حس دارم. چرا واش اینطوری کرد؟ بدون این که جواب بده رفت. واش واش کجا رفتی؟ واش کل خونه رو دنبالت گشتم، چرا اینجایی؟ چی شده؟ من خبر خیلی مهمی راجع به زندگیمو بهت دادم، خیلی خبر خوبی بود، ولی تو بدون اینکه جوابی بدی از اینجا رفتی. چی شده؟ یه چیزی بگو. تو خوشحال نشدی؟ واش اصلا این خبر خوبو با هم جشن نگرفتی. واش دارم باهات حرف میزنم. چی شده؟ کلی حرف زدم. من خبر خیلی مهمی بهت دادم، فکر میکردم که خیلی خوشحال میشی، ولی تو چی شده؟ واش من اصلا نمیفهمم که این سکوتت برای چیه؟ آهان، فهمیدم، تو استرس داری، اینقدر نگرانی که نمیتونی واکنش نشون بدی عزیزم. آره؟ لطفا تنها بذار. نرو واش، برای چی تنها میذاری؟ دارم باهات حرف میزنم. تو بگو، بگو این یعنی چی؟ نرو واش، تا وقتی حرف نزنی نمیذارم بری. باشه، اگه دوست داری برو، تنها باش، ولی تا وقتی نگی چرا رفتارت انقدر عجیب شده من از اینجا نمیرم. به جون خودت قسم از اینجا تکون نمیخورم. حالا تماشا کن. ردیما، از سکوتت دردناکتر نیست واش؟ رفتارت داره اذیتم میکنه واش. قراره بچه دار بشی، این بهترین خبریه که کل زندگیمون میشنویم. خب امروز این خبر رو بهت دادم، ما قراره بهترین نشانی عشقمونو به دنیا بیاریم. آخه چه ضرورتی داره؟ مگه خودمون دوتا برای این عشق کافی نیستی؟ منظور چیه؟ عشقمون و رابطمون داره یه اسم جدید میگیره. صبر کن، تو همیشه میگی عاشقمی و میخوای تا آخر عمر کنارم باشی، ولی الان میگی که الان میگی دلت نمیخواد بابا بشی؟ اینا یعنی چی؟ اصلا نمیفهمم، گیج شدم. خوشحال نیستی؟ نمیخوای بابا بشی؟ ردیما بس کن. این اسم مسئولیت های بزرگی به همراهش داره، من از پسش بر نمیام.
منو نگاه، منو ببین. چرا فکر میکنی نمیتونی به وظیفت عمل کنی؟ معلومه که میتونی. تنهایی مسئولیت کل خونه رو به عهده گرفتی، ولی میگی از پس این یکی بر نمیای. بعد از راگینی فکر میکردی که دیگه عاشق نمیشی، ولی دوباره شدی. تو مسئولیت پذیری رو به من یاد دادی، به هم یاد دادی خانواده رو مدیریت کنم. تو اینا رو به هم یاد دادی وانش. من تو رو به شوهر تبدیل کردم و بهت قول میدم که تو بهترین بابای دنیا میشی. دقیقا همینجا رو داری اشتباه میکنی، چون عاشق منی داری این حرفا رو به هم میزنی. درسته تو به من اعتماد داری، ولی گذشته که منو نمیدونی. واش به حرفم گوش کن. خودت همیشه میگی گذشته اهمیت نداره، تنها چیزی که مهمه زمان حال و آینده است. آینده ما اینه که بچه دار بشیم. نمیتونی از این واقعیت فرار کنی، هر دو نمیتونیم فرار کنیم. من نمیخوام پدر بشم. ردیما، ردیما، حالت خوبه؟ در رو باز کن ردیما. ردیما، باش دلم درد میکنه، لطفا زنگ بزن به دکتر. بیا دراز میکش، بخوا. باشه، من درستش میکنم. خیلی خواه. جای نگرانی نیست ردیما، همه چیز خوبه. توی حاملگی این چیزا طبیعیه. گاهی اوقات ساعت بدن به هم میریزه و اسید معده زیاد میشه، برای همین امکان حالت تهوع و دلدرد شدید وجود داره. شما چرا انقدر ناراحتین؟ آروم باشین آقای سینگانی ها، هیچ مشکلی نیست. زن و بچه‌تون جفتشون سالمه. این چیزا ادامه داره. باید صبور باشین و ازش مراقبت کنین. فشار خونش طبیعیه. لطفاً برای سونوگرافی بیارینش مطب. باشه دکتر، حتما. خوبه. چی شده؟ چرا دکتر اینجاست؟ سیا اون دکتر زنانه، موقعی که حامله بودم برای منم می اومد. ولی چرا الان اینجاست؟ من فهمیدم چی شده. تبریک میگم ردیما. مادر جان، ردیما چه شده؟ چرا پیازداغش رو زیاد میکنین؟ ردیما به زودی مادر میشه. تبریک میگم باش. به زودی یه بچه میاد توی این خونه، منم عمه میشم. اتاق اسباب بازی رو برات آماده میکنم. تبریک میگم وانش، خیلی خوشحالم که قرار عمه بشم. مراقب خودت باش. باشه مادر جون. حواست بهش باشه. حتما. وقتی بچه بیاد توی این خونه میشه وارث اصلی وانش. کل خونه و تجارت میرسه به اون و میدان برای همیشه نابود میشه. بابا سالها تلاش کرد که کارو از وانش بگیره، همه زحمتاش هدر میره. نه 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 نه.
این بچه باید بمیره، اونم قبل اینکه به دنیا بیاد. وانش ردیما رو نجات داد چون حامله بود. بچه من به خاطر اون اتفاق مرد که بچه ردیما زنده بمونه. میخواستم فراموش کنم ولی ردیما خبر حاملگیشو به هم گفت. بچهش زنده است ولی به قیمت جون بچه من. آره داداش فاش، این خیانته. نمیذارم ردیما بعد از اینکه آرامشو ازم گرفت خوشحال بمونه. نمیذارم. نه ردیما اصلا حق نداره بعد از کشتن بچه من حامله بشه. اصلا نمیذارم این اتفاق بیفته. نه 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 برای هر زنی که اولین بچه‌شو حامله شده حنا میذارم. خدا رو شکر بالاخره این خانواده روی خوشی رو دید. از امروز به بعد میتونی بگی هر غذایی که عوض کردی بپذی. باشه مادر جون. خودت هم نمیدونی چقدر امروز منو خوشحال کردی. اگه ردیما و وانش بچه دار بشن دیگه هیچی به آریان نمیرسه. نمیذارم این اتفاق بیفته. نمیذارم. همین خون راه حل تمام مشکلاتمه. تو هم بیا مادر جون. بذارین سلفی بگیرم. مادر جان میدونی خیلی هیجان زدم. قیافه وانش وقتی داره پوشک عوض میکنه رو تصور کردی؟ نمیخوایی بابا بشی؟ بس کن ردیما. این اسم مسئولیت های زیادی به همراه خودش داره. من از پسش بر نمیام. همه خیلی خوشحال شدن ولی نمیدونم وانش نمیخواد بابا بشه. باید یه کاری کنم که وانش این بچه رو به خدا عاشقش بشه. باید یه فکری بکنم. شاید وانش جلوی بقیه چیزی نگفته باشه ولی من میدونم نمیخواد پدر بشه. ردیما به زودی خودت و اون بچه مال من میشه. چی شده؟ چرا به من زل زدی؟ تا حالا آینه ندیدی؟ خوشم نمیاد کسی ازم جاسوسی کنه. We'll be right back.
سلام. سلام. چی شد؟ چرا دیگه تقلید نمی کنی؟ برای وانچ دومین اسم عشق یعنی ردیما. این اسم بزرگ روی قلبش حک شده تا آخر عمرش. پس اندازه این اسمو یکم کوچیک‌ترش کن، شاید اینجوری بتونی یه اسم دیگه کنارش اضافه کنی. لطفاً واش، لطفاً نمیذارم اینجوری از اینجا بری. هنوزم بهم نگفتی چرا نمیتونی بچه تو به اندازه من دوست داشته باشین. چرا دیگه نمیخوام راجع به این موضوع صحبت کنم. واش عیبی نداره، منم تسلیم نمیشم. به قولی که به خودم دادم عمل میکنم. وانش رای سینگانی هم خدا رو شاگم اون صبح دیگه حالم بد نیست. ببینم در همون بسته بودم یا نه. خیلی دارم بهش فکر میکنم، احتمالاً در رو نبسته بودم و باد زده شامپو رو انداخته. کیه؟ منم خانوم. مامان بزرگتون منو فرستاده اتاق رو تمیز کنم. لطفا بعدم بیا. سیا، همین الان اومدیم توی اتاقت، فقط یه کم دیگه مونده. این کارو برای چیه سیا؟ من کار واجب دارم. یه غافلگیری کوچیک برای تو ردیما، کار که همیشه هست. خیلی خوب، حالا میتونی چشماتونو باز کنی. خیلی ممنونم، خیلی قشنگه. واقعا؟ آره. در ضمن منم یه غافلگیری دارم، کادوی منم با پگ تو سید شده. صبر کن. این چیه؟ این اسباب بازی برای زوجه جوونی که قراره بچه دار بشن. یه جایی خوندم که من و وانش میتونیم با این بچه داری رو تمرین کنیم. بچه داری و تمرین؟ خوبه ردیما. ممنونم سیا. تو
تو با خودت چه فکری کردی؟ میخواستی با این کار حس پدرانم رو تحریک بکنی؟ اصلا تلاش نکن، این کار رو من جواب نمیده. فقط برو دعا کن که هیچ وقت پدر نشی، وگرنه بشر باید تقاص تمام بلاهایی که سر ما آوردی و کاری بدی که کردی و به جای خودت پس بده. اینو هیچ وقت یادت نره. برای شروع جالب نبود، ولی من اینجا همه چیو یادت میدم. صدا از کجا میاد؟ چرا گهواره اینجا نیست؟ گهواره و عروسک بچه رو گذاشته بودم اینجا. صدا صدا از کجا میاد؟ کی اینجاست؟ وقت شب در باز گذاشته؟ آخه این صدا از کجا میاد؟ این صدام ساکت شد. اینجا چه خبره؟ کار کیه؟ گهواره، گهواره بچم. چی؟ کی این کارو کرده؟ کی میتونه همچین کاری کرده باشه؟ کی اینقدر بیرحمه؟ باید برم به وانش بگم خودش میگه کار کی بوده. تو نمیخوای بابا بشی؟ ردیما بس کن، این از مسئولیت های زیادی به همراه خودش داره، من از پسش بر نمیام. نه، نمیتونم چیزی به وانش بگم، خودش همینجوری ترسیده، انگار زندگیمون همیشه توی خطره، چون اون نمیخواد ما بچه دار بشیم، چون این دنیا پر از نفرته. نمیتونم بهش بگم. نه، نمیتونم به وانش بگم. اگه بهش بگم اوضاع سخت‌تر میشه و راضی کردنش هم همینطور. نباید بهش بگم. کار هر کسی که باشه باید تاوانشو
پس بده، حتما پیداش میکنم. ردیما، تو اینجایی؟ اینجا چی کار میکنی؟ تو بگو، این وقت شب اینجا چی کار میکنی؟ بیدار بودم، خوابم نمیبرد. یه دفعه احساس کردم یه صدای لالایی دارم میشنوم. اومدم ببینم صدای چیه، تو هم شنیدی یا نه؟ اگه حقیقتو به نانگری بگم همه چیو به وانش میگه. منم خوابم نمیبرد، برای همین اومدم بیرون. خب، شب بخیر. بعد از اتفاقی که افتاده راجع به یه چیز مطمئنم، یه مشکلی وجود داره، ولی کی میتونه این بلا رو سر اون عروسک بیاره؟ بله؟ وانش کجایی؟ یه ساعت دارم بهت زنگ میزنم، صبح بدون این که چیزی بگی یا پیامی بذاری رفتی. میدونی که امروز وقت سونوگرافی داریم؟ وانش، خیلی فراموش کار شدی، مثل بچه ها لجبازی. ولی خب بچه از خودت هم لجباز تره. میدونی چقدر اذیتم میکنه؟ دیشب سه بار بالا آوردم. من مستقیم میام بیمارستان، مراقب خودت باش. باشه؟ باشه. وانش با یکم عشق و تنبیه و شکنجه احساسی به این بچه وابسته میشه. میدونستی امروز قراره بابا توی سونوگرافی تو رو ببینه؟ شک ندارم با یه نگاه عاشقت میشه. آدم سنگدلی نیست. بابا تلام منو خیلی دوست داره، ولی آخرش تو رو از من بیشتر دوست داره. تو خوشبخترین آدم دنیایی، بابات بهترین مرد دنیاست. من نمیخوام باهات بیام سونوگرافی. من نمیخوام پدر بشم. این کلمه منو اذیتم میکنه. یه خار توی چشمم شده. ردیما چطوری بهت توضیح بدم دنیایی که من ساختم جای هیچ بچه ای نیست، هیچی. ردیما، ما با هم دیگه خوشحال بودیم، تا ابدا میتونستیم همینطور بمونیم. چه ضرورتی داشت که بچه دار بشیم و وانش رایسینگانیا بخواد پدر بشه؟ آخه میدونم این حاملگی و بچه برای تو خیلی مهمه، برای همین میخوای منم باهات جشن بگیرم، ولی من اصلا نمیتونم ردیما، نمیتونم پدرشم. من خیلی دوستت دارم ردیما. من توانایی پدر شدن ندارم. من عاشق تو هم ردیما، من میخوام تو زندگیم باشی، ولی بچه نمیخوام. کجای وانش؟ سلام نانگری، جلسم ساعت چند بود؟ خودمون میرسونم. باشه باشه. این نون مال بابات نیست، باید براش کار کنی. تو لیاقت این نونو نداری. فقط برو دعا کن که هیچ وقت پدر نشی، وگرنه بچت باید تقاص تمام بلاهایی که سر ما آوردی و کاری بدی که کردی و به جای خودت پس بده. اینو هیچ وقت یادت نره. فقط برو دعا کن که هیچ وقت پدر نشی، وگرنه بچت باید تقاص تمام بلاهایی که سر ما آوردی و کاری بدی که کردی و به جای خودت پس بده. اینو هیچ وقت یادت نره.
این اسباب بازیه برای زوجه جوونی که قراره بچه دار بشن. این نون مال بابای تو نیست، باید براش کار کنی، تو لیاقت این نونو نداری. این نون مال بابات نیست، باید براش کار کنی، تو لیاقتشو نداری. خدا رو شکر، اگه اتفاقی میافتاد چی کار میکردم اون وقت؟ بچم نگران نباش عزیزم، من مراقبتم. ممنونم گانشا، منو از این حادثه بزرگ نجات دادی. واش کجاست؟ برای چی این اتفاقا میافتن؟ من تحمل ندارم، فقط برو تنهام بذار. عشق نفوذی. तेरे सिवा मांगता